سلام سلام، چطورین عزیزای دلم؟ حالتون خوبه؟ خسته نباشید. امروز میخوایم در ادامه مبحث حرکت شناسی هستیم. میخوایم اول قوانین نیوتن رو با هم دیگه بررسی کنیم. بعد از قوانین نیوتن نیروها رو بگیم: نیروی وزن، نیروی عمودی تکیهگاه و نیروی... مثل که شاگردم پشت در مونده داره صدا میده که من بیارمش تو. میشنوین صداشو؟ بله بفرمایین. آخه اصلا کلاس بدون شما که صفا نداره. خوش اومدی عزیزم. بله. آره داشتیم اینو میگفتیم. پس اول بریم 3 تا قانون نیوتن رو بررسی کنیم. قانون اول نیوتن یا قانون اینرسی یا ماند میگه اگر یک جسمی در حال حرکت با سرعت ثابت یا اگر ساکنه، تا زمانی که من بهش هیچ نیرویی وارد نکنم، اگه ساکنه تا ابد ساکن میمونه و تا زمانی که نیرو وارد نکنم، جسمی که با سرعت ثابت داره حرکت میکنه به حرکت خودش ادامه میده تا ابد. این میشه قانون اینرسی یا ماند. دلیل اینکه شما موقع شروع حرکت اتومبیل به سمت عقب پرت میشید اینه که دوست دارید همچنان در حالت ساکن باقی بمونید. ماشین حرکت میکنه، شما به سمت عقب میرید که با حرکت ماشین مخالفت کنید. برعکسش وقتی که شما مثلا یهو مانعی رو سر راهتون میبینید، یا آدم یهو پرت میکنه خودش رو جلوی ماشین، یا یه دفعه‌ای یه چیزی جلوی ماشین سبز میشه، حتما تجربهش رو داریم. اون موقع ناگهانی باید راننده پاشو روی ترمز چیکار کنه؟ فشار بده و شما به سرعت به سمت جلو پرتاب میشید. دلیلش چیه؟ این دفعه شما دوست داشتید که همینطور که میرفتید به حرکت خودتون ادامه بدید. طبق قانون اول نیوتن یه مانعی باعث میشه شما ادامه حرکت ندید و شما میخواید باهاش مخالفت کنید، پس به سمت جلو پرتاب میشید. این از قانون اول. قانون دوم که مهمتره و همه مسئله های ما با اون حل میشه، دیگه اسم نمیذاریم براش ولی یه فرمول براش داریم که میگه برآیند نیروهای وارد بر یک جسمی مساوی هستش با جرم جسم ضرب در شتاب اون جسم. پس این شد فرمول قانون دوم نیوتن. ممکنه به یه جسمی فقط یه نیرو اثر نکنه، چند تا نیرو اثر کنه. حالا جلوتر راجع به انواع نیروها بررسی میکنیم تو ویدیوهای بعدیمون. فقط لطف کنید سابسکرایب، لایک، کامنت فراموش نشه. تشویق شما ادامه دهنده، باعث ادامه دادن کار منه. اینه که پس گفتیم قانون دوم میگه برآیند نیروها. حالا اگه چند تا نیرو به یه جسمی وارد شد، بگیم چجوری ما این نیروها رو برآیند بگیریم و محاسبه کنیم و اون وقت چیکارش کنیم؟ اون برآیند نیرو رو مساوی بذاریم با جرم رو بچه‌ها با ام نشون میدیم. واحد اصلیش کیلوگرمه. کیلوگرم. اینم که میدونید از ویدیوی قبلی، درس قبلی میدونید شتاب آ بود که واحدش متر بر مجذور ثانیه است. اف آر یا اف تی، اف توتال یعنی برآیند نیروها، یعنی جمع کن نیروهاتو یا یه جاهایی لازمه کم کنیم. خلاصه برآیندگیری رو انجام بدیم، بذاریمش تو این فرمول مساوی ام آ. حالا بعضی اینجوری قانون دومو میگن وقتی به یک جسمی نیرو وارد بشود، برعکس قانون اول که میگه وارد نشود، وقتی به یه جسمی نیرو وارد میشه، اون جسم در راستای نیروی شتابی میگیره. شتاب متناسب با اندازه نیروی. هر چقدر من شتاب بیشتری وارد کنم، توپ یادتون هست پرتاب شد، یعنی نیروش زیاد بود، طوری که واقعا من ترسیدم. وقتی این پرتاب میشه، نیرویی که شما بهش وارد میکنید شتابی میده که متناسبه با این اندازه نیروه. هر چقدر نیرو بیشتر شتاب بیشتر، هر چقدر نیرو کمتر شتاب هم کمتر. اما این شتابه با جرم رابطش معکوسه، یعنی اون جسم هرچی سنگین تر باشه، حالا اونجا یه توپ کوچیک بود، اگه یه توپ بسکتبال باشه با همون نیرو حتما شتاب کمتری میگیره،
چون جرم و شتاب رابطهشون معکوسه. چرا؟ گفتیم همش ما دلیل میاریم، با دلیل میگیم. چراش اینه که آ مساویه از همین فرمول میشه گفت نیروی برآیند که یک کمیت برداریه رو به جرم تقسیم کن. پس یه واحد دیگه هم برای شتاب میتونیم بگیم بچه با توجه به این فرمول. اگه گفتید چیه؟ نیوتن بر کیلوگرم. نیرو بر جرم پس میشه نیوتن بر کیلوگرم یا همون متر بر مجذور ثانیه. جفتش درسته. خب نیرو به جرم تقسیم شد. هرچی جرم بیشتر، ببینید جرم اومده تو مخرج کسر، هرچی جرم بیشتر باشه شتاب مطمئناً کم میشه. این دفعه رابطه معکوسه و برعکس هرچی جرم کمتر شتاب جسم بیشتر. توپی که سبکه با یه نیروی کم یک عالمه میتونه حرکت کنه، شتابش خیلی زیاد باشه. پس اینم شد قانون دوم نیوتن. قانون سوم نیوتن چی میگه؟ قانون سوم بچه‌ها یه چیزیه که ما همیشه باهاش روزمره سر و کار داریم. فارسی قانون سوم نیوتن اینه که از هر دستی که بدی از همون دست پس میگیری. متافیزیکش اینه، میگه که شما هر کاری بکنی در نهایت، ما اصطلاحاً دیگه این روزا بهش میگیم کارما، همون به ما برمیگرده. این در واقع یه قانون فیزیکه. فیزیک میگه اگر تو به در نیرو وارد میکنی، اگر من دارم به این جسم نیرو وارد میکنم، اونم داره به من در همون راستا ولی خلاف جهت به طور مساوی نیرو وارد میکنه. مثلا من فرض کنیم که این گچ رو پرتاب میکنم به سمت تخته، من دارم نیرو وارد میکنم، تخته هم داره به گچ چیکار میکنه؟ یعنی گچ به تخته و تخته هم به گچ نیروی عمل و عکس العمل رو دارن وارد میکنن. دو نیروی مساوی ولی خلاف جهت، هم اندازن ولی جهتاشون یکسان نیست. وای دوباره توپ لازم شد. این توپ هم همون مثال داریم که شما توپ رو به سمت در پرتاب کردی، به در نیرو وارد کردی، در هم داره به توپ نیرو وارد میکنه. اوی وای پنی همین وسط آسیب دید. میگیم وقتی ما به در نیرو وارد میکنیم، یا توپ درستش اینه، توپ به در نیرو وارد میکنه، دیوار هم یا در هم به این توپه داره چی کار میکنه؟ نیرو وارد میکنه، مساوی اما در خلاف جهت. حالا یکی شاید بپرسه که چرا پس من نتونستم حرکت توپ رو دیدم ولی در یا جسم دیگه که سنگینه چرا حرکت نمیکنه؟ ببینید بستگی داره. گفتم بهتون شما نیرویی که وارد میکنید هرچی جرمش کمتر باشه شتابش بیشتره. این انقدر جرمش زیاد بود که حرکت اینو شما هیچ وقت نمیبینید. به این دلیله. اینم شد قانون سوم نیوتن. یه مثال دیگه اگه بخوام برش بگم، مثلا چکشی که روی میخ ضربه میزنید، شما وقتی با چکش روی میخ ضربه میزنید دستتون اینجا نمیمونه، همش دستتون به سمت عقب حرکت میکنه. چرا؟ به خاطر اینکه نیروی چکش به میخ مساوی نیرویی که میخ به چکش وارد میکنه در جهت مخالف. هر دو دارن نیرو وارد میکنن. حالا یه سوال خیلی مهم اینجا من همیشه از بچه‌ها تو این مبحث میپرسم، میگم آیا به نظر شما این دوتا نیرو که مساوی و خلاف جهتن همدیگر خنثی میکنن؟ نظرتون چیه؟ میشه اینو برای من بنویسید؟ اینو من فعلا جواب نمیدم، بعداً توی ویدیوی کوتاه براتون حتما جوابشو میگم. شماها اول بگین ببینم چند درصدتون درست میفهمین. پس این سوال ویدیو ما. حالا میخوایم ببینیم که این قانون ها کجا کاربرد دارن و چه استفاده ای دارن. اول باید ما 3 تا نیرو رو بشناسیم. یکی نیروی وزن، 2 نیروی عکس العمل سطح یا عمودی تکیهگاهه و سومی نیروی استحکاکی که ما باش خیلی سر و کار داریم. اول نیروی وزن رو میخوام بهتون بگم. توی نیروی وزن ما علامتی که داریم W، باز نیروی کمیت چیه؟ برداریه. نیروی وزن نیروییه که از طرف مرکز زمین
به همه اجسامی که توی جو زمینن، یعنی از جو زمین خارج نشدن، این نیروه چی میشه؟ بهشون اثر داره. وقتی میرید خارج از جو، مثلا میرید فضا، اصلا دیگه این نیرو به شما وارد نمیشه، سبک میشین، نیازمند به یه لباس مخصوص هستید اونجا، چون دیگه نیروی گرانش زمین یا جاذبه زمین اونجا اثری نداره. حالا یه چیز دیگه هم اینجا بگم، یه نکته مهمه دیگه بچه‌ها، اینه که ما همه جا میگیم وزنمون انقدره، من 50 کیلوام، اون میگه 60 کیلوام، کمترم یا بیشترم. آیا این جمله یه جمله درسته به نظر شما؟ میریم مثلا میگیم وزن این، فرض کن مثلا پرتقال 2 کیلوه، رفتم 2 کیلو پرتقال خریدم، وزنشو میگم 2 کیلو. آیا این درسته؟ کیا میتونیم به من بگین؟ اینم باز بر من کامنت کنین. من اینجا نمیگم، ولی فرمول وزن رو میگم که یه راهنمایی به شما بشه. فرمول نیروی وزن اینه که W مساویه با جرم ضرب در شتاب گرانش. پس چی شد؟ این شتاب زمین در واقع گرانش زمینه که هست متر بر مجذور ثانیه واحدش. امو گفتیم اینجا بچه ها چی بود؟ جرم کیلوگرم. خب اگه گرم بود، اگه میکروگرم بود، آتوگرم بود، کی یادشه فصل اول تبدیل واحدا اینجا به درد میخوره. برای اینکه کارمون سریع‌تر باشه، چون بیشتر وقتا گرم رو میدن، گرم به کیلوگرم میشه تقسیم بر 1000. آفرین. پس اینجوری تبدیل واحد میکنیم. نیروی وزنمونم که مثل همه نیروها واحدش نیوتونه. خب میگم به فرض یه ماده‌ای به جرم 200 گرم و بیا وزنشو برای من پیدا کن. پس جرم اون ماده 200 گرمه، می نویسم M مساوی 200 گرم. وزنشو میخوام. اولا باید بدونم که اون ماده کجاست. تو کره زمینه، تو کره مریخه، تو کره ماه، کجا قرار گرفته؟ شماها میدونید هر سیاره‌ای برای خودش یه شتاب گرانش مخصوص داره. یعنی من روی زمین شتاب گرانشم با ماه یکی نیست، با مریخ یکی نیست. روی زمین همونطور که یادتونه از قبل شتاب گرانش 9.8 یا تقریبا معمولا ما میگیریم 10 متر بر مجذور ثانیه است. اما مثلا این عدد رو کره ماه میشه 1.66. به نظرتون با کجا احساس سبکی بیشتری داریم؟ کجا بریم که دیگه نخوایم اسلیو معده کنیم ها؟ خب اینم به من جواب بدید. میخوام نیروی وزنش رو پیدا کنم بچه ها. اول باید تبدیل واحد انجام بدم. میگم 200 گرم رو ببر چیکار کن؟ به کیلوگرم تبدیل کن. 200 تقسیم بر 1000 میکنم، میشه 2/10 کیلوگرم. وزن رو میخوام، میذارم تو فرمول 2/10 ضرب در چی باید بشه؟ جرم ضرب در شتاب گرانش. گفتم همیشه تقریبی میگیریم 10. صفرا رو میزنیم، 10 ها رو میزنیم، وزن ما میشه 2 نیوتن. پس نیروی وزن رو فهمیدیم، قوانین نیوتن رو گفتیم، نیروی وزن رو فهمیدیم. حالا کاری که باید بکنیم نیروی عمودی تکیهگاه رو بگیم. ببینیم که نیروی عمودی تکیهگاه چه ارتباطی با نیروی وزن داره. یادتون باشه تکیهگاه هر سطحی که در واقع جسم روش قرار داره، حالا اون سطح میتونه افقی باشه، عمودی باشه، شیبدار باشه، آسانسور باشه، روی هر سطحی که جسم من قرار داشته باشه نیروی عمودی تکیهگاه هم متفاوت میشه. فکر کنم مبحث یه خورده طولانی شد. اگه موافقین اینو میذاریم برای ویدیو بعدی. موافقین؟ پس فعلا خدا نگهدار. آنیه.